با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، امیدوارم که در این ایام تابستون با زندگی سالم و ورزش‌های خوب بتونید به مدیریت سلامتیتون بپردازید و هوا خوبه برید محیط بیرون طبیعت رو استفاده بکنید. مخصوصا کشور عزیزمون ایران بهترین شرایط برای تمرین و تفریح در فضای طبیعی رو داره، چرا که هر جایی که هستین در کشور با 10 دقیقه 5 دقیقه پیاده‌روی یا نیم ساعت رانندگی میتونید به طبیعت خوب برسید و از این طبیعت استفاده بکنید برای سلامت خودتون، چرا که پیاده‌روی، کوهنوردی در فضای طبیعی اثرات خیلی خوبی برای بدن و مخصوصا روح و روان ما داره. خب خیلی ممنون بابت نظرات و سوالاتی که در این 2-3 هفته پرسیدین. ببینید بیماری ها خیلی زیادن، بدن انقدر کامپلکس و پیچیده است که هر چقدر راجبش حرف بزنیم بازم ده ها مشکل دیگه هست که میمونه. به همین خاطر بنده سعی میکنم در اسرع وقت یه سری سوالات شما رو هم جواب بدم، ولی از اونجایی که فعلا تمرینا رو از این مطب ضبط میکنیم براتون پخش میکنیم و خوشبختانه خیلی مورد استقبال شما قرار گرفته و واقعا پیام ها خیلی زیاده. من اخلاقی ندارم که بیام راجع به پیام های تشکر و قدردانی شما زیاد صحبت بکنم، ولی از همینجا خواستم یک بار دیگه از همتون تشکر بکنم و خیلی خوشحالم و باعث افتخارم هست که تونستیم با کمک شما و پشتیبانی شما این برنامه ها را به اینجا برسونیم. واقعا یک کار بی‌نظیری بوده. هیچ جای دنیا هیچ فیزیوتراپیستی رو ندیدم که بتونه این همه برنامه برای بینندگانشون ارائه بده و بنده هم با افتخار ایرانی بودنم و کمک به شما هموطنان ایرانی این کار رو میکنم و امیدوارم که شما هم بهترین استفاده را ببرید. خب در ادامه مباحث هفته‌های قبلی که از ناحیه گردن شونه شروع کردیم و هفته قبل در مورد RSI صحبت کردیم و تمریناشو نشون دادیم. البته تمرین‌های RSI زیادتر از اینان، ولی همونجوری که گفتم به خاطر در نظر گرفتن ده ها فاکتور در رابطه با رکاوری و بهبودی RSI کلی تمرین‌ها هم برای ناحیه مچ و دست باز انجام بدیم که فرصت نشد. امروز در این برنامه که به بیماری‌های مچ دست میپردازیم یه سری تمرین‌ها رو برای شما نشون میدم. خب این دوست ما هم همیشه اینجا بغل ماست و اسمش هم هنوز نذاشتیم، یه اسم براش میذاریم کم کم. ببینید مچ دست خیلی داستان جالبی داره، سیستمش با خیلی از جاهای دیگه بدن فرق میکنه و اگه بخوام به طور خلاصه بگم، ببینید ما آرنج رو که خم میکنیم زاویه حالت مثلثی، زاویه شارپ سری بسته میشه کامل، ولی مچ دست رو که خم میکنیم حالت قوسی میره، زاویه شارپ نداره، حالت ببینید کم کم به اون زاویه 90 درجه میرسه و دلیلش هم که اگه بخوایم نگاه کنیم به خاطر سیستمیه که تو مچ دست داریم. بدن انقدر جالب مهندسی بدن که آدم هر چقدر روش فکر میکنه و مطالعه میکنه اصلا خسته و سیر نمیشه و هر جای بدن رو نگاه کنیم میبینی که با اون قسمت دیگه فرق میکنه به خاطر کاری که از اون قسمت لازمه، شرایط، چقدر فشار روش وارد میشه و ده ها فاکتور دیگه. هر جای بدن با قسمت دیگه فرق میکنه. مچ دست یک سیستمش به این نحوه که بیشتر برای فاین موتوریک خیلی لازمه، برفرض گرفتن خودکار، گرفتن قاشق و به همین خاطر این حرکتش هم باعثی به حالت قوسی باشه در موقع انجام حرکت که بتونیم کارها رو به خوبی انجام بدیم. که همینجا البته هند تراپی یکی از تخصصهای فیزیوتراپی است که خیلی اخیراً مورد توجه قرار گرفته و برای خود همین دست میرن تخصص میگیرن و کارهای خیلی خوبی میکنن برای همکارا. بیماری هایی که برای مچ دست به وجود میاد باز خیلی زیادن. اول از همه خیلی از آسیب هایی که در ناحیه گردن ما به وجود میاد به خاطر اون 3 تا عصبی که گفتم میان به دست، اعصاب نروس میدیالیس، رادیالیس و اولناریس، و چون میان از اینجا رد میشن و به هر انگشت ما میرن میتونن آسیب هایی که تو گردن هستن باز حتی در دست و مچ ما هم ناراحتی ایجاد بکنن
ولی از اونها که بگذریم کلی آسیب ها میتونه در خود همین مچ دست به وجود میاد و اونم به خاطر این ساختاری و کارایی که هست این مچ دست داره. ببینید اگه به اینجا دقت بکنید، اینجا چند تا استخوان کوچک داریم که اگه به مچ دست که نگاه بکنیم متوجه میشیم که اینجا چند تا استخوان کوچک داریم. ببینید اینا میبینید قشنگ که از این ورم نگاه کنیم ببینید یکی یکی خم میشن و همین حرکت قوسی را به وجود میارن و در کنارش مایچه هایی که میان به انگشتای ما همه از قسمت ساعد شروع میشن میان. به همون خاطر وقتی ما میخوایم به درمان بیماری ها و آسیب های مچ دستم بپردازیم بایستی رو این قسمت ساعدم خیلی کار بکنیم. و یکی از مشکلاتی که معمولا منسوبه و برای مچ دست به وجود میاد تراماست که به خاطر افتادن و تصادفات و غیره، چون دست رو همیشه میذاریم زمین فشار به این استخونا میاد و غضروفی که بین این استخونا داریم میتونه آسیب ببینه و باعث درد خیلی شدیدی میشه و حرکت رو محدود میکنه که خیلی حائز اهمیتی که به موقع درمان بشه. آسیب های دیگه‌ای که معمولاً برای مچ دست به وجود میاد شکستگی ها هستن، چه همونجوری که دست رو میذاریم زمین موقع خطر یا افتادن و غیره فشار ناگهانی به دست وارد میشه و باعث میشه که یا اینا در برن یا بشکنن که تمام اینا رو باعث خوب مدیریت کرد. یکی از آسیب های شایع در مچ دست کارپال تونل هست که الان اینو توضیح میدم براتون که تمرکز ما هم امروز رو همین خواهد بود که ببینیم اینو چجوری میشه مدیریت کرد. حالا کارپال تونل چی هست؟ ببینید این مایچه هایی که از اینجا میان اولا دور این استخونا یک لیگامنتی هست که قشنگ اینا رو کاور میکنه و چند تا تونل اینجا داریم که اون تاندون و اون سه تا عصبی که میان به دست میرن از اون تونل یا اون سوراخ کوچک عبور میکنن که در واقع مورد محافظت قرار بگیره که وقتی مچ خم و راست میشه آسیب وارد نشه بهش یا وقتی میافتیم رو زمین فشار به اون عصب ها نیاد. معمولا عصب تو بدن اکثر بدن طوری طراحی شده مهندسی شده که عصب‌ها در لایه بیرونی بدن نیستن، تو عمق مایچه‌هان و فشاری معمولا بهشون وارد نمیشه. ولی در یه سری جاها مثل این پشت آرنج که بعضی وقتا حس کردین این پشت آرنجتون میخوره به یک جایی یهو دستتون بی‌حس میشه، اینجا رو الان با دستم میشه پالپیشن بکنی این عصب رو حس میکنی، فشار محکم بدی یهو دست بی‌حس میشه. و یک جای دیگه هم که هست این قسمت که کارپال تونل کارپال هست در واقع عصب میدیان از داخلش رد میشه و به خاطر یا تراما یا تکرار حرکت ها باز فشار اینقدر رو اینجا جمع میشه. برفرض کامپیوتر رو نگاه بکنید ببینید خب وقتی مچ ما در این حالت بخواد تایپ بکنه که مرتب خم بشه به عقب مرتب تحت فشار در پوزیشن اشتباه باعثی نیرو تولید بکنه. بدن ما درسته میتونه نیروهای خیلی زیادی را تحمل بکنه ولی بایستی تقویت بشه. اگه دقت کرده باشیم من اون گراف رو مرتب برای شما نشون دادم که از صفر شروع میشه و نمودار مقاومت و میره تا بالا تا موقعی که کل نیروهایی که به این بافت برفرض وارد شدن تو این محدوده خاص باشه فشاری حس نمی‌کنید، آسیبی پیش نمیاد. ولی همین که از اونجا رفت بالا گرافی که اینجوری یواشکی میره بالا یهو میاد پایین و اونجاست که آسیب به وجود میاد، بیماری شروع میشه. خب این عصبی که از اینجا میاد لای این تونل گیر میکنه ترپ نرو میشه و خیلی درد شدیدی داره. در خیلی از مواقع اینجا جراحی خوب جواب میده، منتها اونم اگه لازم باشه همکار متخصص تصمیم میگیرن که جراحی بکنن. ولی در خیلی از مواقع این آسیب‌های مچ دست باز با فیزیوتراپی ما میتونیم خوب بکنیم که در اون چند جلسه اول هم از یک طرف یه سری تمرین‌های موبیلایزینگ و یا
بی فشار و بدون نیروی زیاد به این ناحیه از دست میدیم که دامن حرکتی را خوب بکنیم و از طرف یک سری تکنیک های انجام میدیم که برفرض یک آسیبی تو غضروف این استخوان خیلی پیش میاد، شایع هست، با یه سری حرکت های نرم و بدون درد در اون اوایل، چون ببین وقتی برفرض غضروف این دوتا آسیب دیده باشه یه 2-3 تا حرکت دردناکن، بقیه حرکت ها دردناک نیستن. ما میایم اینا را پیدا میکنیم و کم کم با حرکت هایی که درد ندارن شروع میکنیم تا کم کم بریم بالا و عصب میدیان هم این 3 تا انگشت رو اینرویت میکنه، در واقع میاد به این انگشت و شروع میکنیم با یه سری تکنیک هایی مثل تراکشن که برفرض فیزیوتراپیست یک دستش اینجا فیکس میکنه، یکی دیگه اینجا و اینو خیلی یواش در امتداد آنلاین دست میکشیم و فاصله و فشاری را که اینجا جمع شده بیشتر میکنیم اون فاصله را. ببینید وقتی اینو بکشیم، ببینید الان من اینو میکشم، خب اینو که بکشیم قشنگ دور میتونید ببینید که چقدر میتونه کش بیادین. وقتی که کش میاریم نگه میداریم، اون فشاری که جمع شده روی اون غضروف و یا روی اون تونل کمتر میشه و با این تکنیک ها و یه سری فریکشن ها که در برنامه‌های قبلی نشون دادم، برفرض دست میذاری اینجا خیلی نرم اون بافتی که آسیب دیده روش کار میکنیم و یک سری مدالتی ها مثل اولتراساوند دوباره خیلی خوبه برای این التهاب و رکاوری و بهبودی غضروف و عصب. به هر حال در اون چند جلسه اول با این تکنیک ها درد رو میاریم پایین و از یک طرف برمیگردیم به علت شروع اون یا ایجاد شدن اون آسیب نگاه میکنیم که آیا یک نفر به خاطر کار با کامپیوتر اینجوری شده، یک نفر آرایشگره به خاطر قیچی زدن این آسیب به وجود اومده، یا یک نفر کارخونه کار میکنه و به هر دلیلی اون دلیل اصلی را که با صحبت با بیمار متوجه میشیم رو اون هم کار میکنیم که بتونیم کمترین مشکل رو ایجاد بکنیم برای بیمار. و بعد از 2-3 جلسه که با این مدالیتی ها و تکنیک ها درد آوردیم پایین، شروع میکنیم به تقویت این بافت ها که تمرین های مربوطه رو برای شما نشون میدم و شما هم انجام بدین، مطمئناً نتیجه خیلی خوبی خواهید گرفت. خب از همکارم صبرینا میخوام که دوباره بیان این تمرین ها رو با هم انجام بدیم و امیدوارم که استفاده لازم را ببرید. خب در این قسمت با کمک همکارم این تکنیک ها رو برای شما نشون میدم که خیلی مؤثره. ببینید معمولا تکنیک های منوئل و غیره را بنده بیشتر یعنی صلاح هم نیست که برای شما همشون رو نشون بدم، چون مخصوصا ما ایرانی هم تو این کارا یکم زیاد روی میکنیم و احتمال آسیب زدن به راه یا دوست آشناتو که بخوایم رو هم دیگه این کارا رو بکنین زیاده. ولی به عنوان مثال برای زانو یا الان برای مچ دست یه سری تکنیک هایی که مشکلی ایجاد نکنن رو خدمتتون ارائه میدم، ولی حواستون باشه فشار نیارین، خیلی با دقت و خیلی نرم و با فشار زیاد و اینجوری نیست، خیلی ملاحظه بکنید و بیشتر به تمرین ها تمرکز کنید. منتها برای این آسیب های مچ دست چون این 1-2 تا تکنیک خوبم باز براتون نشون میدم. یکی اولی که خودتون دستتون اینجوری بیارین جلو، صبرینا تو هم اینجوری بگیر، بعد اینجای مچ دستتون رو میگیرید، آفرین، حالا اینو میکشید، نه ببین اینجا رو فیکس کن، نه شل کن، آفرین، حالا ببین در واقع پایین مچ دست رو میگیرید و میکشید. ببینید الان دوربین نشون بده، قشنگ میبینید مچ دست من چقدر کش میاد، رویده نیم سانت قشنگ اینو میکشید. اینو خودتون میتونین انجام بدین، میکشین نگه میدارین 20-30 ثانیه 3-4 دفعه تکرار میکنید. بعد یکی یکی انگشتا را میگیریم، منتها این راستای دست بایستی صاف باشه، در امتداد هم باشه، اینجوری نباشه در مچتون کج باشه، صاف باشه. بعد این انگشت وسط رو میگیرید، بعد در همون امتداد همجوری میکشین. اگه تقیم گفت اشکال نداره
و نگه میدارید. بعد میرید انگشت بعدی میکشید، نگه میدارید و یکی بعدی میکشید، نگه میدارید. مچ همونجوری صاف مونده و همینجوری انگشتاری که اینو که از اینجا بکشید اینجا کش میاد و انگشت بزرگه را میکشید، نگه میدارید. هر کدوم 20-30 ثانیه نگه میدارید این صاف باشه. آفرین. و یه تکنیک دیگه که خیلی خوبه رو همدیگه میتونین انجام بدین، این هیچ آسیبی به دست شما نمیرسونه. یک نفر دستشو اینجوری اینجا فیکس میکنه، 2 تا انگشتشو اینجا میذاره، از طرف مقابل میخواد که خودشو به عقب بکشه، همینجوری نگه میدارین. هیچ نگران بکش دوباره. not too much please, just a little bit. خیلی فشار نیارید، خیلی به فشار نیست. این تکنیک ها خیلی حرفه‌ایه، میگم من زیاد نشون نمیدم، ولی این چون سیفه و مشکل ایجاد نمیکنه میتونید 30 ثانیه نگه میدارین، 40 ثانیه و ریلکس میکنید. بعد اینو اینجا گرفتید با این دستی دیگه، انگشتا رو دوباره یکی یکی pull little bit، اینو نگه میدارین. ببین اینجا فیکس کردم و اینو میکشم. الان قشنگ اینجا رو میبینید کش میاد. بعد انگشت دیگه رو میکشی، نگه میداری. این تکنیک تراکشن خیلی خوبه، هم مفاصل رو دیکامپرس میکنه، از همه مهمتر کپسول ها و لیگامنت های دور اینجا رو کش میاره، خیلی خوبه. و یکی بعدی همینجوری میکشید، نگه میدارید 20 ثانیه و 3-4 دفعه تکرار میکنید. تکنیک دیگه ای که خیلی خوبه، خودتون میتونید روی هم دیگه برای خودتون انجام بدین، انگشت رو میذارین اینجا و فریکشن انجام میدین. این تاندونای اینجا رو یکی یکی 2 دقیقه 3 دقیقه، فشار زیادی نمیخواد، خیلی نرم. این تاندونا زیر دستتون حس میشه. دوباره اینجا خیلی نکته مهمیه، چند تا تاندون اینجا داریم و مخصوصا برای کارپال تونل طرف جلو خیلی شل بگیر. آفرین. قشنگ انگشتتون رو بذارین و 2 دقیقه این تکنیک فریکشن رو انجام بدین، 4 دور مچ دستتون رو. اینا رو 1-2 هفته اول انجام میدین، هر روزم لازم نیست، هفته 2 دفعه کافیه این تراکشن و این فریکشن. بعد میایم شروع میکنیم به تمرین ها. تمرین ها رو اولش بدون وزن، دوباره یکی میبریم بالا، میارین پایین، قشنگ تا بالای بالا میبرید. انگشتا استریت فینگر پلیز. سابرینا به من نگاه کن. آفرین. خیلی راحت. 2 تا 15 تا. بعد بیرون داخل، بیرون داخل. سعی کنید دستتون اینجوری نکنید، دست چسبیده به بدن. خیلی صاف میبرین تا بیرون و داخل. یکی بعدی میچرخونید در جهت عقربه ساعت و برعکس عقربه های ساعت. اینا رو که انجام دادین، یکم گرم شده، بعد میرین مچ آرنجتون رو ببخشید خیلی آروم چند دفعه گرم میکنید، برای اینکه همینجا اشاره کردیم مایچای دست انگشتا از اینجا میاد و برعکسش. و یکی هم چرخشی که اینا گرم بشه، آماده بشه. 4 تا تمرین برای شونه هم انجام دادین، هیچ اشکالی نداره. و چرخش دستا که این ناحیه گردن شونه که میان به اینجا همه چی گرم شده باشه. بعد از این تو پا خونه بگیرین، میگیرین دستت و فشار میدی، شل میکنی. 2 تا 15 تا، 2 تا 20 تا. دیدم بعضیا تو آفیس خیلی زیاد اینو تکرار میکنن، زیاد نمیخواد. شما تمرین همونقدر که خوبه، استراحت هم همونقدر لازمه. به همون خاطر به انجام زیاد نیست. شما روزی 1 دفعه اینا رو به طور خوبی 2 دفعه انجام بدین، خیلی کافیه. خیلی خوب. اینم از این. بعد یه سری فنرهایی برای دست داریم که معمولا اینا به راحتی میشه پیدا کرد و شروع میکنید از آسون ترینش. یکی اینو میگیرید اینجوری و میبندین و باز میکنید. اینو انجام بده سابرینا. آفرین. اوکی. معمولا در آسیب‌های دست خیلی وقتا در یک قسمت یا در جهت یک انگشته که رو اون قسمت بیشتر کار میکنید. بعد به قوی ترش میرسیم که با این دوباره انجام میدین. یک کمی فنرش قوی تره.
دوباره 2 تا 15 تا. بعد عرضم به حضورتون که میایم با دنبل یه سری تمرین رو انجام میدیم که اینو بگیر به دستت لطفاً، میذارین تا جایی که مچ دستتون یک هم از میزی باکسی بزنه بیرون. بعد بالا نه مچ دست فقط. آفرین. میدی بالا و میدی پایین. 2 تا 15 تا. بعد یکی بعدی رو هفته بعد همین تمرین رو که انجام دادیم با یه وزنه یکم سنگین تر همین کار رو انجام میدین. اگه هم درد داشت وزنه رو فعلا سنگین نکنین و کلا درد رو همیشه اندازه بگیرین. اون پین اسکیل از 0 تا 10. اگه دردتون زیر 3 و 4 بود انجام بدین، ولی اگه این همین تمرین انجام بدین دردتون از 10 تا 6 تا یا 7 تا بود انجام نمیدیم. بعد باز با اینه که بیا همون حالت رو از این ور بگیر، همینجا بذار. حالا از این جهت نه، بالا و پایین. اوکی. خب اینم دوباره با همون وزنه سبک، بعد با وزنه سنگین. و یکی بعدی دوباره اینو بگیر. حالا برعکس میاریم بالا و میبرید پایین و دوباره با وزنه سنگین. اوکی. در آخر کار یه چند تا کششی انجام میدیم که دستتو کششی رو این بذار. خب از این حالت و کش میارین که این مایچه های بافته اینجا کش بیاد. و یکی بعدی نه it's okay don't have یکی بعدی در این حالت آرنج صاف نه مچ. آفرین. و یا اگه اونو راحت نبودین در این حالت میتونین انجام بدین. و انگشتا رو بعد یکی یکی بکشید. میرین انگشت بعدی و در آخر کارم باز همین تکنیک رو دوباره انجام میدین. میکشید نگه میدارید و انگشتا رو یکی یکی میکشید نگه میدارید. اگه نیاز به تقویت انگشتا داشت این انگشت با این دست اینجوری میگیرید. به فرض میخواین تاندون این انگشت رو تقویت کنیم، اینو میذاری روی اینجا یا رو لبه میز میذاری، فشار میدین تا 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میداری و ریلکس میکنی. 2 تا انگشت بعدی رو میذاری نگه میداری. الان مایچه‌های زیر تقویت میشن. به هر حال تمرین خیلی زیاده. مهم اینه که شما شروع بکنید و به نتیجه خواهید رسید. در اینجا برنامه‌مون داره به آخر میرسه. بازم به اتفاق همکارم از شما تشکر میکنم و تا هفته بعد و برنامه بعد شما رو به خدا میسپارم. برای هر انتقاد و نظر و سوالی از طریق اینستاگرام لندن فیزیوتراپی و فیسبوک و یوتیوب و لینکدین و تلگرام مخصوصا با ما در تماس باشین تا در خدمتتون باشیم. روز شب خوش. خدا نگهدار.